درود دوستان گرامی. جیب هایی که حالت حجمی روی لباس دارن مناسب انواع کت، پالتو و مانتوهای مختلف هستند. با من همراه باشید برای تهیه الگو و دوخت کامل این مدل جیب پرکاربرد. ابتدا کادری میکشیم به اندازه‌ای که برای پهنای دست لازم داریم. معمولا دست را به این شکل میذاریم روی اندازه‌ای که لازم داریم. پهنا الان من 14 سانتی متر در نظر گرفتم، قد هم 16 سانتی متر در نظر گرفتم. با استفاده از یک خط کش که این گوشه ها گونیا باشه، یک خط میکشم به بلندی 16 سانتی متر و به پهنای 14 سانتی متر، 4 گوشه که گونیا باشه، یک مربع کامل به این شکل رسم میکنیم. این اندازه جیبیه که میخوایم روی لباس داشته باشیم. از این طرف 2.5 سانتی متر و دوباره 2.5 سانتی متر خارج میشیم. این طرف رو یک خط مستقیم روی این 5 سانتی متری که دارم میکشم و این طرف رو هم بازم با گونیا کامل این خط رو میکشم، دقیقاً اندازه همین 16 سانتی متری که اینجا داشتم. چون این پهنا 2.5 سانتی متر بود، از این گوشه 2.5 سانتی متر دقیق و از این گوشه هم 2.5 سانتی متر دقیق بالا میرم، علامت میزنم، یک خط میکشم. اینجا علامت زدم و این خط رو هم میکشم. این فاصله 2.5 سانتی متر رو اینجوری به هم وصل میکنم. بعد برای قسمت پایین هم دوباره همین کاری که اینجا انجام دادم اینجا تکرار میکنم. 2 تا 2.5 سانتی متری علامت میزنم، خطشو میکشم. این خط دوم دقیقاً همان 14 سانتی متریه که اینجا داشتم و به اندازه همین خط بالایی و دقیق موازی اونه. دوباره از اینجا 2.5 سانتی متر داخل میرم، یه علامت میزنم، از اینجا هم 2.5 سانتی متر علامت میزنم، یک خط مستقیم میزنم تا اینجا به دست بیاد. وقتی اینجا به دست اومد، این خط رو هم میکشم برای طرف بعدی، هم همین کار رو تکرار میکنم. یعنی ببینید اینجا هم دقیقاً همین کار رو انجام دادم. این گوشه و این گوشه باید به هم وصل بشن به این شکل. دوباره این طرفم که مانند همین قسمتی که اینجا داشتم، اینم به همین شیوه به هم وصل میکنم. برای این طرفم دقیق همین کار رو انجام میدم و در مورد طرف بعدی هم همین کار رو تکرار میکنم. 2.5 سانتی متر، دوباره 2.5 سانتی متر، این خط رو مستقیم میکشم. 2.5 سانتی متر روی اینو جدا میکنم، علامت میزنم، روی اینم همین 2.5 سانتی متر رو جدا میکنم، علامت میزنم، یک خط موازی اینجا یه علامت میزنم. این دوتا گوشه رو به هم وصل میکنم. از اینجا هم 2.5 سانتی متر بالا میرم، از اینجا 2.5 سانتی متر، اینا رو به هم وصل میکنم. این قسمتی که برمیگرده داخل جیب. این شکلی که به دست آمد شد طراحی جیبی که لازم دارم. حالا اینو باید بذارم روی پارچه. به این شکلی که دیدین اینو میذاریم روی پارچه. برای تمام قسمت ها دور تا دور زاپاس دوخت میذاریم. با استفاده از کاربن و این رولت، کلگه این خطوط رو رولت میکنیم تا طرحی که روی کاغذ داشتم به این شکلی که میبینید روی پارچه مشخص بشه. حالا باید اینو اتو بزنم. این زاپاس های دوخت در تمام قسمت ها باید به این شکل اتو بخوره و در داخل قرار بگیره. کار بعدی اتوی این مربعیه که اینجا دارم که باید این خط اتو رو به داخل اتو بخوره و این موقع که برمیگرده به این شکل قرار بگیره. بعد این قسمت هم که جایی بود که روی لبه جیب اتو میخوره، اینم همینطور اینو خط اتوشو انجام میدم. بعد از اینکه اینو اتو کردم، این خط مربع را هم اتو کردم، مشخص شد، اینو تا میزنم، وسط این دوتا خط رو اتو میکنم تا اینجا یک خطی رو به داخل به دست بیاد.
پایین جیب را هم همینطور تا میزنم و این خط اتو را هم به دست میارم و این لبه هم که لبه خود جیب بود اینم تا میخوره و به این شکل اینم اتو میکنم که خط اتوش به دست بیاد. نهایتا جیبی که به دست میاد اینه. ببینید الان ما اینجا لبه داریم روی جیب، اینجا هم یه لبه داریم روی جیب و اینجا هم یه لبه داریم روی قسمت پایین جیب. اینم که تا میخوره و جایی که دست در اون قرار میگیره و به این شکل تو رفته است. موقعی که این دوتا را به این شکل که میبینید روی هم منطبق بکنم، این خط و این خط و این خط دوخت بزنم برای هر دو طرف. این گوشه‌ای که الان دوختم عین همین گوشه‌ای که الان دوختم این طرف رو هم دوختم تا زدم. ببینین الان لبه جیب مشخص شد، از طرفین هم لبه جیب مشخص شد، دو طرف این پایین جیبه. بعد این قسمتی که بالای جیبه و محلی که دست درش قرار میگیره رو ببینین. شما میتونین اینجوری اینو تا بزنین و برگردانین، بعدن این قسمت موقعی که اینجا میره زیر دوخت این قسمت خودش برمیگرده. اما برای تمیزکاری میتونین ابتدا این قسمتی که زاپاس دوخت بود رو تو بذارین، یه دوختی روش بزنین، چون برمیگرده و میره تو مشخص نیست. میتونین سردوزم بکنین. جیب آماده شده را در محل مورد نظر فیکس میکنیم و سه طرف اون رو دوخت میزنیم. و در هر دو لبه جیب یک مربع کوچک می‌دوزیم تا محل لبه های جیب محکم باشه. قسمت بالایی جیب رو که روی دهانه جیب قرار میگیره را هم به این ترتیبی که میبینید آماده میکنیم. و به فاصله 1 سانتیمتر از دهانه جیب دوخت اونو انجام میدیم. اگه آموزش براتون مفید بود نظرتون رو کامنت کنید و لایک هم یادتون نره.